سلام به بچهای فراد چنل، امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. تو این برنامه میخوام در مورد تفاوت ایران و ترکیه صحبت کنم. اون روزی که من پا گذاشتم توی ترکیه، از اولین روزهای سفرم چیزایی که تو ذهنم بود و خاطراتی که تو ذهنم هست رو براتون تعریف بکنم که این تفاوت بین ایران و ترکیه رو بهتر متوجه بشین. چیزهای خیلی جالبی هست که به ذهنم رسیده که براتون میخوام تو این برنامه تعریف کنم. حتما من رو لایک کنید، سابسکرایب کنید اگر کانال من رو سابسکرایب نکردین و اون دکمه زنگوله خطدار کنار سابسکرایب رو حتما بزنید که بتونید ویدیوهای من رو که جدید میذارم متوجه بشید و تماشا کنید. یه چیز دیگه که خیلی برام جالب بود این بودش که اینها دست که میدن سر میزنن به هم، بوس نمیکنن. من ندیدم همدیگر بوس کنن. زنها روبوسی میکنن، لپاشون رو اینجوری به هم میچسبونن، ولی آقایون من دیدم به هم سمن میگفتن اینا چرا شاخ میزنن به هم دیگه. خب این فرهنگشون بود که بعضیا به هم دیگه سرشون رو میچسبونن به جای اینکه روبوسی کنن و این خیلی برام جالب بود. مورد بعدی که برام خیلی جالب بود این بود که تاکسی ها مسافر اضافه سوار نمیکنن. تو همون مسافری که هستی دیگه، کسی دیگه رو با تو سوار نمیکنه بخواد یه پولی هم از اون بگیره. به محض اینکه میشینی موظفن که تاکسی متر رو فعال بکنن. و بعد من فهمیدم که میشه با یه سری از راننده‌ها چک و چونه زد مسیرهای دور رو و اونا دیگه تاکسی متر رو روشن نمیکنن و یه پول کمتری از تو میگیرن و گزارش نمیدن که تو رو سوار کردن. اینم برام جالب بود که گفتم ای بابا اینا هم یه ذره رگای اتوبوس ها و مینیبوس ها چقدر سر وقت و سر تایم می اومدن. این خیلی برام جذاب بود که مثل ایران نبود که میرفتی تو ایستگاه اتوبوس زده مثلا ساعت فلان هر یک ربع میاد ولی هر یک ربع نمی اومد. اداراتشون خیلی برام جالب بود که رفته بودم توی اداره برگه مالیاتی بگیرم، سریع کارام انجام شد، خیلی احترام گذاشتن، اصلا بدون اینکه معطل بشم کارامو انجام دادن و اومدم. و چقدر اولی یادمه که برام جذاب بود این چیزا. میگفتم بابا ایران میرفتی یه کار می‌خواستی انجام بدی یا یارو نبود یا امضا نمی‌کردن یا میگفتن برو بالا بیا پایین. اینجا نه، اینجا یا طرف کاغذو میگیره خودش میره همه کارا رو انجام میده میاره به تحویل میده. چقدر خوبه. ماه رمضان خیلی واسم جالب بود که ماه رمضونا خب تو ایران من یادمه اگر یه چیزی می‌خواستی بخوری جریمت می‌کردن، حتی بعضیا رو شلاق ممکن بود بزنن. اما اینجا مثلا با اون که مسلمانن اما مهم نیست، همه رستوران‌ها کافی‌ها بازه و از این قضیه خیلی خوشحال بودم که میتونم غذا بخورم وقتی همه روزن. و واقعا تو ایران من عذاب می‌کشتم ماه رمضونا، اصلا نمیتونستم هیچ جا برم از اینکه بگیرنم یا مثلا اذیتم کنن، مردم چپ چپ نگاه کنن. اصلا همیشه وحشت داشتم. ما یه سری آش رشته درست کردیم برای همین دوستمون طوفان و دوستای دیگه‌اش بردیم و اینا یه ذره اینجوری خوردن و اصلا خوششون نیومد از آش رشته. اولیویه رو دوست داشتن، کتلت رو دوست داشتن و اینا یه غذایی واسه ما آوردن به نام چی کوفته، گوشت خامه که مثل اینکه با حرارت دست انقدر اینو ورز میدن تا پخته بشه. اوایل من اصلا از اون غذا خوشم نمیومد، اما الان یکی از فیوریت‌های من چی کوفته است و خیلی دوست دارم. و الان وقتی نگاه میکنم بعد از 5 سال میبینم چقدر غذاهای مختلفی که من واقعا اون موقع دوست نداشتم الان دوست دارم. و برای اولین بار بود که تو ترکیه من با زیتون سیاه آشنا شدم. زیتون سیاه حالا شاید خیلی مسخره‌ام کنن ولی من واقعا زیتون سیاه تو ایران ندیده بودم. اینجا برای اولین بار اون زیتون سیاه به اون سبک رو دیدم که اینا با صبونه‌شون زیتون سیاه میخورن و خیلی برام جالب بود. فلفل دلمه میخورن با صبونه اینجا، خیار و گوجه و فلفل دلمه و مثلا نون و پنیر. و من اصلا تا حالا فلفل دلمه نخورده بودم تو صبونم، زیتون سیاه نخورده بودم و اینجا خوردم و کم کم خوشم اومد. فرهنگ غذاییشون رو میشه بعد از یه مدتی پسندید و خب خیلی چیزا رو هم که نمیشه پسندید خب بعد خودمون عوض کنیم دیگه. یه سری از دوستان بودن که یه سری غذاها رو میگرفتن از بیرون میخریدن میآوردن خودشون ادویه‌جات و اینا میزدن خوشمزه ترش میکردن میخوردن. مورد بعدی اینجا یه مشروبی دارن به نام راکی، بیرنگه، وقتی که میریزیش توی آب سفید میشه و من اصلا از این راکی خوشم نمیاد. هر دفعه که میخورم کاملا میگن گیاهیه ولی من اصلا حال نمیکنم با طعمش. من هر دفعه که میخورم احساس حالا تعوا بهم دست میده و این یه مورد رو نتونستم باش کنار بیام. اما راکی رو خیلی ترکا دوست دارن و میخورن، خیلی اصلا غیر ممکنه یه ترک باشه که راکی نخورده باشه. مسئله بعدی که من خیلی جذاب بود واسم این بود که دختر و پسر سن پایین و بالا سیگار میکشن، چیزی که تو ایران کمتر من دیدم. اینجا همه سیگار میکشن، از بچه 10 ساله گرفته تا بزرگسال و پیرزن و پیرمرد و بعضی انقدر دیگه سیگار کشیدن که اصلا وقتی وارد اتوبوس میشن یا وارد وسیله نقلیه میشن لباساشون و
تنشون بوی سیگار میده. من همیشه به دوستان میگم این الان به چلونی نیکوتین ازش میزنه بیرون. ما که سیگار نمیکشیم مثلا بدمون میاد. سیگارشون هم لامصب گرونه. الان بسته 20 لیر 15 لیر. ایرانیایی که اینجا سیگار میکشن و بعد میگم ما پول نداریم، میگم خب لامصب سیگارتو بذار کنار. چیه که آخه میکشی بعد از اون برم لنگ پولی. اینو واسهتون نگفتم. ماه رمضان یه فرهنگ بدی که من خوشم نمیاد اینا دارن اینه که میان صبح زود طبل میزنن. از ساعت 2 صبح شروع میکنن به طبل زدن که مردم بیدار کنن. یعنی من همیشه اعصاب خوردی داشتم سر این طبل زدن. فکر کن هوا هم تابستون باشه گرم، میخوای پنجره رو واکنی، اینا هم که اصلا مرسوم نیست تو خونه هاشون کولر گازی بذارن، اکثرا بدون کولر گازی ان. اذیت میشدم دیگه. من همیشه یادم از این پنبه‌ها میکردم تو گوشم که صدای اینا رو ماه رمضان نشنوم. بعد از ماه رمضان هم که عید فطر میشه میان در رو میکوبن که از تو یا یه شکلات یا یه عیدی بگیرم. من یه بار یادمه که به دختری یه پول دادم، بعد دیدم رفته همه دوستاشو خبر کرده، اونا هم همه با هم دست جمعی اومدن دم خونه که پول بگیرن. گفتم من پول ندارم به تعداد شما بدم. 30-40 نفر برداشتی آورد اینجا. سریای بعد که میومدن در میزدم میگفتم انقدر در بزنید تا حالتون جا بیاد. من در وا نمیکنم. اونا از ما سورتر بودن دیگه. من در نهایت هر چی شکلات تو خونه بود دادم به اینا بردن دیگه. شکلات ها رو با هم دیگه متاسفانه تقسیم کردم و خوردم و هیچی واسه من نموند و دوباره رفتم یه عالم پول دادم شکلات خریدم. یادش بخیر. خدا رو شکر من دندونام سالمه، تا حالا یک بارم دندون پزشکی نرفتم، ولی فکر میکنم که هزینه دندون اینجا بالاست که نمیرن دندوناشونو درست بکنن. وقتی که میخندیدم من همیشه اینجوری میشد قیافم، بجای که بخندم اینجوری بودم. مدشون دندونات ببند. همین عدم برقراری ارتباط فکر میکنم یکی از علتایی بود که من توی هر کاری میرفتم بعد از یه مدتی بیرونم میکردم. اما واقعا اینا زورشون زیاده تو کار. من یه کارخونه شیشه رفته بودم برای کار، پامون که خودم تو ایران کارهای سنگینم انجام داده بودم توی زندگیم، ولی اینجا دیدم اصلا بابا کاری که ما تو ایران مثلا با دستگاه اتوماتیک انجام میدیم اینجا اصلا با دست ور میدارن میبرن، اصلا براشون مهم نیست اون چند کیلوه. بعد دیدم که نه هر کاری که بری اینا اصلا از خارجی برای این غذایا استفاده میکنن. دنبال این نیستن که خارجی بخوان کار دیگه بهش بدن، حمالیه اینجا. در نهایت تصمیم گرفتم که برای خودم کار کنم و دیگه کلا قید کار کردن تو ترکیه رو زدم و گذاشتم کنار. کار برق انجام دادم، پارکت خونه بودم، بعد کار نقاشی ساختمون بودم، کار کاشیکاری رفتم، سیمانکاری رفتم، خیلی کارا اینجا من کردم. اول که اومده بودم برای اینکه بتونم کمک خرج باشم و هی پول از ایران نیاریم اینجا هزینه کنیم. بعد دیدم که واقعا در توان من دیگه نیست. تصمیم گرفتم خودم شروع به کار کنم که دیگه اومدم کارهای دیگه شروع کردم انجام دادن. خدا رو شکر خیلی شرایط بهتر شد. من خط اینترنت گرفتم به نام خودم. قرارداد 2 ساله با ما بستن. ترک تلکام بود. خیلی واسم جالب بود که آقا 2 سال گذشت و ما نرفتیم اینو کنسل کنیم. گفتیم خب قرارداد تموم میشه دیگه. وقتی 2 سال بگذره قرارداد تموم شده است. بعد از 2 سال دیدیم هی داره برای ما پول میاد. گفتیم بابا ما دیگه کار نمی‌کنیم با این، چرا پول میاد؟ بعد فهمیدیم که بعد بریم خودمون اونجا اعلام کنیم که بابا ما دیگه نمی‌خوایم. انصراف میدیم. 2 سال تموم شد انصراف میدیم دیگه نمی‌خوایم قرارداد ببندیم، وگرنه همچنان این پول میندازه. و همین مشکل الانم من دارم با شرکت ترک تلکام. قرارداد کنسل کردم ولی باز هنوز داره پول میاد. بعد حضوری برم اونجا و اعلام کنم که آقا نمیخوام، بلم کنید، نمیخوام دیگه پول بیاد. من اصلا استفاده نمیکنم. من الان رفتم روی شرکت دیگه دارم از اینترنت اون استفاده میکنم. دیگه از اینترنت شما استفاده نمیکنم. از ما بکشیم بیرون. لعنت به این ترک تلکام. من زنگ میزنم پلیس. نه نمیتونی، باید اون بغل نگه داری. اونجا دفتر ترک تلکامه، باید بری پول بدی. خدا کمکم کن. اینا میخوان به من ترک تلکام بندازن، من نمیخوام. داد نزن، باید پول بدی. نمیخوام. ترک تلکام نه پول بده. نه تو رو خدا ترک تلکام نمیخوام. دالی نه نمیخوام ترک تلکام نمیخوام. یادمه که پارک میرفتم پیش ترک میشستم، سریع ازم میپرسید که کجایی هستیم، برای چی اومدی، زن داری، بچه داریم، هی سوالای مختلف. یه سری سوالات هم بعضیا واقعا از من میپرسن، من خندم میگرفت. مثلا میگفتش که ایرانم برف میاد، با قاشق چنگال غذا میخورین یا با دست غذا میخورین. یه سری سوالا واقعا کفر آدمو در میاره دیگه. یعنی یه سوالایی بعض وقت از آدم میشه که آدم واقعا شک میبره تو فرهنگ و سواد اینها. بعضیا اینجوریان، همه هم اینطوری نیستن. یه سری قشر معدودی اینطورین، به محض اینکه غذاشون تموم میشه چای رو داغ داغ میخورن و همزمان با چای هم یه دونه سیگار دود میدن. و من میگم بابا نخورید، تو پزشکی میگن مثلا اگه چای رو بلافاصله بعد غذا بخوری آهن غذا رو از بین میبره، ویتامینای غذا هم از بین میره.
نه شما فوفولا همه این کارا رو میکنید، جون تو تنتون نیست کار کنید، ولی ما این کارا رو هم نمیکنیم، 10 برابر شما هم داریم کار میکنیم. خلاصه که خاطرات جالبیه. حالا اگر بازم چیزی یادم افتاد براتون تعریف میکنم. از اینکه من همراهی کردین سپاسگزارم. نظرتون رو حتما بنویسید. خداحافظ.